بار دیگر اهل سنت در غم یارش بسو، در فراق شیر مرد باغ و بستانش بسو. بار لاها داغ یارد جانها آتش زده، صبر میخواهیم خدایا صبر ایوبان بده، صبر ایوبی بده بر درد مندان یا خدا. جامعه یوسف بده یعقوبیان را یا خدا، رفت این خانه خدایا به گلستان نبی، عاشقانه کوش کرد او سوی الله غنی. مولوی محمد عمر استاد پیران بود و رفت، مولوی محمد عمر آن گنج پنهان بود و رفت، مولوی محمد عمر شمع فروزان بود و رفت، مولوی محمد عمر احسان رحمان بود و رفت، مولوی محمد عمر آن پیر نقشبندی برفت، آن گل خوشبو به بوستان خداوندی برفت. پیر فرزانه چراغ روشن سرباز رفت، ای خدا صبری نصیب کن سرور و سالار برفت. اهل سنت در غم هجران او مجنون شدند، چشمهای کل مریدان کاسه پرخون شدند. پیر ما پیر طریقت مولوی محمد عمر، گشت مجنون هر مریدی که شنیده این خبر. دیده ها خونین شد از صوت عزیز مصطفی، از عروج روح پاک آن حبیب کبریا. ماه تابان بلوچستان فدا گفت کل ما، الفدا گفت مولوی محمد عمر این جمع ما. مولوی محمد عمر بود آن امام عالمان، مولوی محمد عمر بود شمس تابان زمان. بر زبانش نام الله موج میزد هر کجا، کوه و صحرا فخر میکرد مرحبا صد مرحبا. کوه و بنالان و گریان چون که رفت مولای ما، دشت سرباز در فغان شد چون که رفت آقای ما. از وجود نازنینش خاک ایران شاد بود، آن دیار و ملک سرباز کوهوبن آباد بود. قدر ایشان ما ندانستیم و یا پروردگار، کن مقام شام خشبی انتها یا کردگار. رب رحمان جنتش را کرد مزین بهر او، هم فرشته هم ملک آماده دیدار او. رفت مهمانی الله مولوی محمد عمر، رفت ملاقات رسول مصطفی محمد عمر. تلخی دنیا ندیدیم تا کنون پروردگار، خاطرات مولوی محمد عمر من یادگار. بار الها تو بده بر ما هزاران مثل او، رحم کن پروردگار بر بلبلان باغ او. باغبان باغ پیغمبر چجود از ما برفت، به ملاقات خداوند و رسول الله برفت. الوداع ای عالم برجسته ایران زمین، الوداع ای پیر دانا مرشد این سرزمین. الوداع الوداع ای بهترین یار خدا، الوداع الوداع ای وارث نور الخدا. یاد ایامی بخیر چون شیخ سیستان زنده بود، در میان خاک ایران نور او تابنده بود. بانی این حوضه سیستان چراغ دین ما، مولوی محمد گلم یار امام الانبیا. مولوی محمد گل بود گوهر سیستان زمین، مولوی محمد گل بود بلبل این سرزمین. روح او در جنت الفردوس بده جایا خدا، هم نشینت با محمد مصطفی کن کبریا.